ایالتی کانزاس واقع در قسمت مرکزی آمریکا این شتات رو حادثه های مهمه سال 2007 در سرخط رسانه های عالم قرار داده بود. ترنادا یا خود گردباده که به معلومات با سرعت بیشتر از 265 کیلومتر در یک ساعت حدود 95% شهر گرینزبورگ را به کام خود برد. پس از این ترنادا گرینزبورگ دیگر شهر نبود. گردباد بیشتر از 35 کیلومتر را با سرعت طی کرده پهنایی نزدیک به 3 کیلومتر را فرا می گیرد. در نتیجه آفت 10 نفر به هلاکت رسیده، بیشتر از 60 کس دیگر مجروح شدند. گردبادی به معلومات‌دار و خدمات ملی آب و هوا شناسی آمریکا پر اقتدارترین بهادهی کرد که آن هم درجه EF5 بود. زیرا آن شهر گرینزبورگ را که حدود 2000 اهالی داشت از خریطه عالم تازه کرد. افزایش قربانیان را بانگ خطری که 20 دقیقه پیشتر از آفت صدا داد کاهش داد. اگرچه پس از ترنادو اکثری افتادگان ترک شهر میکردند، اما لوزیان ویدل برای برقراری منزل پیشره اش تلاش میکرد، زیرا با گفته او هر کجایی که آدم است افت همانجاست. پس از خرابی های ترنادا ما به کجا هم رفته می توانستیم؟ هر کجایی که نرویم اونجا نیز خطر ها موجودند. این می تواند آتش زلزله باشد. اما من نخواستم که پس از بیخونه و در موندنم جای خود را عوض کنم. برای همین هم با ترنادا های خود در گرینزبورگ هم باقی ماندم. اکنون شهر دوباره بنیاد گردید. اهالی آن نیز برقرار شد. از آنی که آفت های طبیعی پیشگویی نشونده است، عنصرهای معماری در اینجا تغییر یافت. پیش از همه منزل هایی می ساخته باید که پناهگاه داشته باشند. منزل زیست لوزیان ویدل همان است که پیش از ترنادا بود. ولی او برای نجات خود و اویلاش در حالت های احتمالی تونبوت ها پناهگاه استواری ساخته است که در گردباد های تکراری استوار بوده می تواند. من خوشحال بودم که این پناهگاه مرا نجات داد. وقتی که تونبوت برخواست، من عمر خود را درون این پناهگاه گذراندم. پس از این مردم سرگذشتی مرا با حیرت به هم قصه می کنند. انا این کرسی من است. من به درون در اومده بالای آن نشسته در را از درون می بندم. من باوری کامل دارم که این پناهگاه مرا از همه آفت ها امین می دارد. از باد و تونباد و گیرباد ها نه تنها شتاتی کانزاس بلکه شهروندان یک قطار ایالت های مرکزی امریکا نیز اذیت می کشیدند. تونبودی سال 2007 که از شهر گرینزبورگ گذشت کرد، همه اینفراستراکتور را به نسی رسانید. از آن جمله خطهای علاقه و برگذر را. از همین خاطر ضرور دانسته شد که شهری به نسی رسیده با نظام بخطری تامینات برق احیا کرده شود. نظام نوی انتقال نیروی برق را پژوهشگاه ملی برق برقرار شونده پیاده ساخت. برنامه از نو برقرارسازی سیستم برقی شهر گرینزبورگ در ایالت کانزاس خیلی دیگرگون است. وقتی که در اونجا ترنادو شده گذشت، ما همکارانی خود را سفربر کردیم تا آنها دیده برایند که چی کار کردن ممکن است. آنها تحقیقات گذرانیدند، تمام شرایط را آموختند و پیشنهادات خود را به ما ارسال کردند. وقتی که شما به گرینزبورگ سفر میکنید، میبینید که شبکه برقی آن با تمام طلبات بخطری جوابگو است. اونجا خطهای برق گذر هوایی نبودن، زیر زمینی است. متخصصان اینستیتوت ملی برق برقرار شونده که در شهر گلدن کلرادو موقع دارد، خواسته دادند که برای تامین اهالی شهر گرینزبورگ با نیروی تازه، کشیدن خطهای هوایی برق و ساختمان نیروگاه برق آفتابی و آبی به منفعت کار بوده نمیتواند، چون که سرعت شمال اینجا بسنده است تا برق ضروری را از باد استحصال نمود. زیرا کانزاس ایالت بادی است که در منطقه های علاهیده آن سرعت میانه شمال تا به 14 میل در یک ساعت می رسد که آن برابر به 6.4 متر در یک ثانیه است. ما در بسیار لایحه های کار کردیم که آن بواسطه به آفات طبیعی تعلق داشتند. مثلا در وقتی تندباد های سندی، کاترینا و دیگر ترنادوها ما به منطقه های آفات زده رفتند کار میبریم. وظیفه ما از آن عبارت است که سیستم های برقی استوار کرده شوند و هنگامی رخ دادن آفات های تکراری ضرر نبینند.
آفت طبیعی باعث آن گردید که گرینزبورگ شهر تجربوی شده و برای دیگر منطقه‌های آمریکا نمونه در سمت برق آلترناتیوی گردد. زیرا سال هشتم است که استحصال برق داخلی طلبات مردم را به پروگی خانه میکند. تلاش ساکنان و دیگر ساختارها بیشتر به آن روانه گردیده است که از برق تنقیصی نداشته باشند. بیمارخانه حوزه کیاو ایالت کانزاس بیمارخانه مرکزی است که کلی بیماران این حوزه اشتاد در آن را میکوبند. طلبات به برق نیز در این مؤسسه تندرستی خیلی زیاد بود و خرجات آن نیز تا جای میان شکن. برای حفظ بودجه بیمارستان ضرورت استفاده از توربین های بادی پیش آمد. پیش از این ما در بیمارخانه هم گاز و هم برق را استفاده می بردیم. حالا باشد و برق بادی گذاشته ایم که آن به ما امکان داد تا در یک ماه $4,000 صرف نماییم. توربین های بادی را ما به همین خاطر آورده نصب نمودیم که خرجات برق زیادی ما را کاهش بدهد. And so we have a savings of almost $4,000 a month from the wind turbines. این در حالی است که دو توربین بادی همگی 25% برق استفاده می برده بیمارستان را تولید می کند. برق باقی مانده باشد از شبکه عمومی ایالت استفاده می گردد. مسئولان بیمارخانه در دوره اول نقشه نصب پنل های آفتابی را داشتند. اما شرکت هایی که به آموزش و نصب و وصل دستگاه های برق آلترناتیوی سر و کار دارند خلاصه دادند که افضلیت در اینجا به نیروی باد است نه آفتاب. اما برای نصب سیستم مکمل خرجات $800,000 ضرور آمد. ما می توانستیم که اینجا پنل های آفتابی را نصب نماییم، ولی پژوهشگاه ملی برق آلترناتیوی به ما در این سمت کمک رسانید. آنها به ما فهمانیدند که بهترش توربین های بادی را نصب نماییم، زیرا آنها فعالیت خوبتری دارند. آنها به ما گفتند که اگر پنل های آفتابی را نصب نماییم، در نتیجه شمال سخت کنده شدنشان ممکن است. توربین های بادی باشد استوار بوده می توانند و ما راضی شدیم. They really felt there would be less maintenance with the wind turbines than with solar. اما دو توربینه که اقتداری نه اونقدر زیادی استحصال نیروی برق را دارند شبانه روز فعالند و استحصال برق آن نظارت برده می شود. ولی مسئولان بیمارستان که صاحب موکن حقوق ندارند که بدون آگاهی شرکت نصب کننده توربینه ها فعالیت آن را خاموش سازند. اگر روزانه برق توربینه ها برای تامینات بیمارستان استفاده گردد شبانه آن برای شبکه برق عمومی شهری نیرو می دهد. اما برخی زیاداتی که این دو توربین استحصال می نمایند بیمارستان از آن امتیاز می بیند. اگر خواهش باشد هر کیلووات ساعت برخی به شبکه عمومی گذشته طریق نقدی نپرداخت می گردد. قانونگذاری فدرالی مقرر کرده است که استفاده برندگان برق با استیل و سبز هم امتیاز 30% بینند و هم برق آنها با قیمت معین از جانب شرکت های برقی و یا مقامات محلی هر شهر خریداری کرده شود. برق زیادتی را ما به شهر می دهیم، زیرا امکان نگاه داشت آن را نداریم. در نوبت خود شهر نیز برق از ما می گرفتش را باز پس می گرداند. میان بیمارخانه و شهر حساب برابر کنی موجود است. اگر توربینه های ما به شبکه عمومی شهری برق زیادتی دهد، ما امتیاز می گیریم. خلاصه در مدت 12 سال ما خراجات ما را پوره روپوش می کنیم. خواجگی فرمری مونیکس در شتی کانزاس اصلا با پرورش گندم و جواری مکه و دیگر خوراک چارو مشغول است. از آنی که مساحت زمین خواجگی وسیع است و سیستم آبیاری برقی است، ضرورت نصب توربین بادی پیش آمد. زیرا برای کارکرد حاصل جمع‌آوری شدن نیز نیروی برق لازم بود، اما برای این خرجات می‌بایست. براستی من معلومات دقیق ندارم که این توربین چقدر نیروی برق استحصال میکند. مدیر خواجگی ما جناب راجرز هنوز سال 2008 به این اقدام دست زد، چون که ایالت ما شمال های زیاد دارد و ما خواستیم که آن را به منفعت خود استفاده بریم. این توربینی که ما نصب کردیم یکی از توربینه های ثمرناک ترین به شمار می رود و طلبات ما را با نیروی برق به پورگی قانع می سازد. their highest producing turbines in the world. اصلا نصب یک توربین اقتدارمند برای این خواجگی خرجاتی بر زیاد بود، زیرا کار در اینجا موسمی است. از همین خاطر خواجگیداران امکان داشتند با خرج کمتر نیز توربین بادی خردتر را نصب کرده طلبات برقی خود را برآورده سازند. اما شرکتی که این دستگاه را نصب کرد نازکی کار را به فرمایش دهنده فهمانید. پس از تحلیل خواجگیداران از خود هوسمندی نشان دادند. And the reason for that has nothing to do with the benefits. ما مبلغ این توربین را نقد پرداخت کردیم. از همین سبب خراجات ما زیادتر شده بود، ولی ما آن را از حساب ذخیره های ما استفاده بردیم. بنابر سببی که نیروی برق به ما خیلی ضرور بود، ما نتوانستیم که این کار را نکنیم. ما حتما خرج خود را روی پوش میکنیم، زیرا این توربین به ما خیلی کمک کرده است و منفعت مالی هم میآورد.
جناب روجرز برای تامین خواجگیش به شرکت نصب توربین های بادی مراجعه کرد و نتیجه آموزش را از آنها طلب کرد، اما در خلاصه منفعت های مشترک حاصل شد. نصب و نگهبین توربین های بادی را به پورگی شرکت بر ذمه خود گرفت و خراجات مبلغ را خواجگی دار. اما محک اساسی شرنامه خواجگی دار و شرکت در آن است که فعالیت توربین ها را صاحبه به آگاهی طرف دیگر لحظه قد نمی کند. برق باشد از این دستگاهی بادی به شبکه عمومی شهر می ریزد. وقتی که توربین را گذاشتیم با شرکت شرطنامه بسته شد. هر نقصانی که در توربین شود کارمندان شرکت خدمت‌رسانی آمده آن را برطرف می‌سازند. با نصب توربین بادی خواجگی مانعی صد نه تنها منفعت اقتصادی بلکه مالیوی نیز دیده ایستاده است، زیرا دستگاه اینجا نصب شده اگرچه مالکیت شخصی است ولی همچون جمعیت استفاده میگردد. از همین خاطر با نصب این توربین خواجگی دار بیزنسی نوی را روی کار آورد که هر یک کیلووات ساعت برقی استحصال میشده منفعت میآورد. در اساس شرطنامه بسته شده ما حقوق نداریم که توربین را از فعالیت باز داریم. برای این خود شرکت وظیفه‌دار است و در شرطنامه هم نوشته شده است که برای هر بار خاموش و یا فعال گرداندن توربین ما به اندازه $3,000 جریمه می سپریم. از همین خاطر ما به آن دست نمی رسانیم. برقی زیادتی که به شبکه عمومی شتاتی می رود برای هر یک کیلووات ساعتی آن به ما 7 سنت پرداخت می کنند. Once we flip that switch, they charge us a flat fee just for flipping that switch. مکتب تحصیلات همگانی شهر گرینزبورگ یکی از انشاءات کلان استفاده برنده برق است. پس از آنکه گرینزبورگ همچون شهری سبز دوباره خامد افراخت، خواسته شد که این مکتب هم باید دارای برق خودی باشد. یک توربین بادی به موسسه تعلیمی 8% نیروی برق استحصال می‌گردد را تولید می‌کند. Most of our energy, our electricity, شهر ما استانسی بادی خود را دارد که آن سه مراتبه از طلبات اهالی دیده بیشتر برق استحصال میکند. ما 92% برق استفاده میبرده امون را از شهر میگیریم. این مؤسسه تعلیمی وابسته به شماره خوانندگانش همان اقتدار را داشت که یک چند توربین بادی را خریداری کند و یا برای دسترسی به آن از دولت خصای امتیازنامه گیرد. اما مسئولان رعایت معرفت مشتری بودن را نیز به نوبت گرفتند. مؤسسه ما یکی از استفاده برندگان اساسی برق شهری است. اگر که ما این کار را نکنیم، از شهر برق نگیریم، با بودجه محلی مبلغ وارد نمی شود و او ضرر می بیند. از همین خاطر ما در همکاری مشترک قرار داریم، چون که شهر به کمک ما نیاز دارد و ما به کمک شهرمون. باب دیکسون میری گرینزبورگ در حال زمام مسئولیت اداره شهر را بر دست گرفت که پس از ترند و نشانه از شهر باقی نمانده بود. تلاش‌ها را برای شهر سبز شدن این منطقه و همه طرف دستگیری نمود و برای جلب شرکت‌های در این سمت کارکننده تلاش کرد. اکنون لایحه‌ها را در سمت ذخیره‌سازی نیروی برق و عملی کردن است. We as a city early on wanted to make sure that we had the right. ما فکر کردیم که باید به مردم تمام منبع‌های برق الٹرناتیوی پیشنهاد کرده شود و آنها یکی را انتخاب نمایند. در شهر ما ساکنانی داریم که آنها پنل‌های آفتابی و توربین‌های بادی را مستقلانه نصب کردند. وظیفه ما دستگیری کردن اقدام شهروندان است. حالا ما تلاش داریم که لایحه‌های نوی ذخیره‌سازی نیروی برق را عملی سازیم. زیرا در ما برق خیلی زیاد استحصال می شود و ذخیره آن با ما لازم است. در حالی که با استفاده از اقتدار کمترین این شهر سه مراتبه بیشتر از طلبات ساکنان برق استحصال می کند، در صورت گردبادهای تکراری و خراب گردن توربین ها احتمالیت بی برق ماندن ساکنان موجود است. از همین خاطر برای سبزتر شدن شهر ضرورت تأسیس پایگاه های ذخیره کننده پر اقتدار برقی ضرور بوده است. آنها در این گوشه شهر گرینزبورگ دو موضع محافظه شونده است که در آنها توربین های بادی پسی هم صف کشیدند. موضع یکم بسنده است که طلبات برقی شهر را به پرگی قانع سازد. استحصال بر زیادیان به حوزه عمومی شتاتی می ریزد. We have the contract here at the Greensburg wind farm.
ما در گرینزبورگ یک چند استانسیای بودی داریم. آنها در اینجا 10 توربین گذاشته شده است که اقتدار هر کدام آن 1.2 مگاوات را تشکیل می‌دهد. در عموم این استانسیای بودی 12 مگاوات نیروی برق در یک ساعت استحصال می‌کند. یک استانسیای دیگری داریم که اقتدار آن 25 مگاوات را تشکیل می‌کند. اقتدار عمومی دو استانسیای بودی ما که از 26 توربین عبارت است 72 مگاوات را تشکیل می‌دهد. برق استحصال می‌شده اینجا به حوزه عمومی شهر می‌ریزد. And we along with several organizations like ourselves will purchase all of the output from that wind farm. شرکت پاورپول کانزاس تشکیلات است که تبلیغگر اصلی گزارش به نیروی برق تازه و سبز برای ساکنان است. اینچنین هر نفر که از شبکه عمومی شهری و یا عمومی ایالتی کنده شدن خواهد به پاورپول مراجعه میکند. گرفتن اجازه‌نامه، دسترس و نصب توربین بودی و دیگر چاره‌بینی های تشکیلی از جانب کارمندان همین شرکت انجام داده می شود. فرمایش دهنده تنها مبلغ می سپارد و خلاص. ما با شهروندان یک به یک نیو بیشتر با جماعت ها کار کرده استودیم. ما ترتیب مشخصی خود ما رو داریم که شهروندان از اون باید گذرند. و اگر یک نفری که خواهد توربینه رو در نزد خونش نصب کند، ما به اونها نیز کمک میرسونیم. این چونین پیشنهاد میکنیم که به شبکه ما نیز پیوست باشند. چون که در حالتی از کار موندن توربینه منزل شهروندان به برق نموند. اگر برق شهروند از طلبات خود زیادتی کند، ما اون رو خریداری میکنیم. That they don't need, and the system provides the power when they don't produce enough. در صورتی که برخی از معیار بر زیاد استحصال گردد و دسترسی به آن برای ساکنان و تشکیلات اداره‌ها مشکلی نباشد، پس ضرورت خرجات بر زیاد و نصب توربین‌های بادی در چیست؟ این سوالی بود که جواب آن را کسی به ما گفته نتوانست، اما شهردار گرینزبورگ باب دیکسون از جواب به آن خودداری نکرد. By having as much alternative energies as we do have, it's actually the citizens that benefit the most. سرچشمه‌های الترناتیوی برق هرچقدری که زیاد باشد این خوب است، زیرا شهروندان امکانی مستقلانه برق استحصال کردن را پیدا می‌کنند و خراجات اولویه‌شان را کاهش می‌دهند. در این حال ارزش برق را نیز شرکت‌های انرژتیکی بالا برده نمی‌توانند، زیرا موازنت رعایت می‌شود. اینچنین ما را لازم است که نسل‌های آینده را نیز فکر کنیم. تلاش ما بر آن است که تا آیندگانمان در شهرهای تازه بی‌خطر زندگی کنند. ولی نباید فراموش کرد که موجودیت برق عنانوی نیز به ما لازم است، چون که هر روز شمال و آفتاب نیست. برق عنانوی شهر کانزاس انگشتی آبی است، اما سببی که امریکا از چند کشورهای در سمت برق الترناتیوی پیشرفته است و هیچ با جمهوری مردمی چین برابر شدن نتوانسته ایستاده است، تلاش دارد تا در نوبتی اول شهرها را در آهیدگی به برق سبز گذراند. برای اسودکنی برق بادی و آفتابی این کشور نخود زمینه ها را فراهم آورد و مردم را هوسمند ساخت، چون که برای ابرقدرت‌ترین کشور هم گزارش یک بار به تکنولوژی های نو کاری سهل نیست. Local level, at the local government level, we have nothing in place that we can offer incentives. در سطح محلی برای گزارش به برق سبز شهرداری گرینزبورگ یگان هوسمندی مالیوی را پیشنهاد نکرده است، اما در سطح فدرالی ما هم کردیت داریم و هم نرخ‌های پست‌تر تجهیزات برق‌دهنده. شهروندان که به نظام نو استحصال برق گذاشتند، دولت باز به آنها امتیازات را پیشنهاد میکند. برای مثال اگر خود من توربینه و یا پنل های آفتابی داشته باشم و از طلبات خودم برق زیادتی استحصال کنم، شهر برای این به من مبلغ میدهد. شرکت هایی که برق را از شهروندان قبول میکنند، آن را به شبکه عمومی ایالتی روانه میسازند. Businesses that have wind turbines, numerous homes that have solar, and like I say, we'll pay them back if they generate more than they use. کالیفرنیا با همه دستاورد تکنولوژیش با ایالت کانزاس در سمت به دست آوردن برق بادی برابر شده نمیتواند، چونانه که کانزاس در نوبت خود با کالیفرنیا در سمت استحصال برق آفتابی برابر نیست، زیرا طبیعت در این دو شتات آمریکا برتری‌هایش را برابر تقسیم کرده است. ولی پیشرفته ترین شتات آمریکا کالیفرنیا نیز تلاش دارد نیروگاه‌های عظیمی بادی را تأسیس دهد. برای پیدا کردن موضع‌های نوی بادی آزمایشگاه‌ها دائما در آموزش و پژوهش‌اند. برقی در ما استحصال می شده از جهت ارزانیش از دیگر شتاتها فرق می کند و ما در این سمت با دیگر ایالات امریکا رقابت کرده می توانیم. اگر کالیفرنیا را مثال آوریم، ما از آن دیده در استحصال برق بادی پیش صفتریم.
ما منبع‌های دیگر را نیز استفاده می‌کنیم، از جمله برق از انگشت. حالا توجه بیشتر به برق آفتابی و بادی جلب شده است. در سال‌های اخیر از حساب تکنولوژی نوین، قیمت برق آفتابی و بادی 50% ارزان‌تر شد. پژوهشگاه ملی برق برقرارشونده فعالیت توربین‌های بادی در دلخواه موضع کشف شده آمریکا نصب می‌گردد را منتظم آزمایش کرده، ثمرناکی کاری آنها را بهره‌گذاری می‌کند. زیرا این ساختار موظف است تا اساس‌های علمی را برای گزارش به انرژی سبز پر فراهم آورد. اکنون امروزها در آمریکا افضلیت به همان توربین‌های بیشتر داده می‌شود که نیرومندند. نمودی دستگاه‌های بادی تا به سال‌های 2000 استفاده شده، علاقه کهنه دانسته می‌شوند. زیرا اقتدار ماکسیمالی آنها تا به 100 کیلووات ساعت را تشکیل می‌دهد. این در حالی است که تکنولوژی نوین اقتدار دو کراته و سه کراته را دارند و برای تکمیل آنها تلاش رفته ایستاده است. زیرا افضلیت آینده برق از آب و باد و آفتاب بوده است. Biggest change in wind energy in the last 30 years is the size of the wind turbines. دوامی 30 سال اخیر در تکنولوژی بادی دیگرگونی های زیاده وارد شده است. تا چند سال پیشتر توربین های اقتدارمندترین بادی امکان استحصال 100 کیلووات ساعت را داشت. البته کار توربین های بادی از موضع جایگیرشوی و نصب آن وابستگی دارد. حالا توربین های هستند که 2.5 مگاوات اقتدار دارند. در آینده نزدیک توربین‌های روی کار می‌آیند که از 8 تا 10 مگاوات برق استحصال می‌کنند. اینچنین توربین‌ها امروزها تا حد کلان حجمند که آن را تنها طریق راه آهن و کشتی‌ها انتقال دادن ممکن است. نصب چنین دستگاه‌ها در ساحل اقیانوس‌ها آسان‌تر و کم‌خرج‌تر است. شهر فرشته‌ها یا خود لس‌آنجلس در ساحل‌های کالیفرنیا، شهری که حدود 4 میلیون اهالی دارد و پیشرفت صنعت، فعالیت شبانه‌روزی مرکزهای خدمت‌رسانی و صدها انشاءات معیشی و فراغتی و استودیوهای کینوسازی طلبات این شهر را به برق از هر روزه دیده بیشتر می‌کند. در این ردیف لس‌آنجلس سرجمعیت‌ترین شهر در کالیفرنیا بوده، در آمریکا همچون بزرگشهر موقع دوم را کسب کرده است. طبیعی است که تامین چنین شهر با برق کاری آسان نیست. برای تامینات پورهی شهرها با نیروی برق در قسمت جنوبی کالیفرنیا نیروگاه‌های اتمی نیز عمل می‌کنند، ولی برتری تخصصی با برق بادی و آفتابی روانه شده است. در آمریکا که اهالی آن حدود 320 میلیون نفر را تشکیل می‌دهد، تا با 15% طلبات سالانه مردم از سرچشمه‌های برقرارشونده است. شتاتهای متحده در برابر دانیا، استرالیا و جمهوری مردمی چین در این سمت دستاوردی نظر از داشته است. اما آمریکا در برابر اینکه در سمت گزارش به انرژی تازه کشور پیشرفته شدنی است، تلاش دارد تا با کشورهای در این سمت رشد کرده همکاری قوی داشته باشد. همین است که دانشمندان شرکت‌های مختلف آمریکایی مناسبت‌های علمی و تجارتی خود را با دیگر دولت‌ها روز از روز تقویت می‌دهند. دولت‌هایی که برق الترناتیوی استحصال می‌کنند خیلی زیادند، اما ما بیشتر با جمهوری مردمی چین، هندوستان، اندونزیا و برزیلیا همکاری قوی کرده ایستاده‌ایم. اینچنین با دولت‌های آفریقای جنوبی، مکزیکا و امارات متحده عرب نیز رابطه‌های زیج داریم، چون که این کشورها در سمت انرژی سبز بیشتر کار می‌کنند و در قانون‌گذاری‌شان زمینه‌های خیلی خوب را فراهم آورده‌اند. من فکر می‌کنم که باید هر یک دولت دنیا با انرژی سبز هوسمند باشد. And then there are some other countries that might be considered maybe they're regional leaders or we have some historic interaction with them. میانی همه شتاتهای امریکا و کالیفرنیا یکی از ایالات پیشرفته در سمت استفاده انرژی الترناتیوی به حساب می رود. آن اینجا موضع بودی در گوشه از حوزه لانکاستر دورتر از شهر لس آنجلس است. با در نظر داشتن آنکه سرعت وزش شمال در اینجا برای 3 سال برق موافق است، 3 سال قبل 126 توربین بادی نصب کرده شد. این توربین ها 189 مگاوات نیرو در یک ساعت استحصال کرده، اهالی حوزه لانکاستر و دیگر شهرهای کالیفرنیا را با برق تامین می کند. When this wind farm was built, our company already had quite a few wind farms that they'd already produced. تو اون که ما این نیروگاه بادی رو سازیم، شرکت ما ایبیدرولا در دیگر گوشه‌های آمریکا نیز نیروگاه بادی رو ساخته با استفاده داده بود. ثمرناکی کار ما اساساً از جایگیری موقع‌های انتخاب می‌شده وابستگی دارد و در اینجا سرعت شمال خوب است. این نیروگاه که در موضع منزنه ساخته شده است، یکی از 57 نیروگاه بادی شرکت ما به حساب می‌رود. Power producing plants both wind and solar across the United States. گرچه که آمریکا در سمت استحصال تکنولوژی‌های بادی برق دستاورد داشته باشد، ولی نیازش همان به کشورهای دیگر باقی مانده است.
زیرا توربین های این موزه که هر کدام اقتدار استحصالی 1.5 مگاوات را دارند نه با پروگه مال کارخانه های آمریکایی است. Each of these turbines were built by General Electric, but like many cars or other types of equipment, این توربین ها مال شرکت امریکایی جنرال الکتریکس است که در داخل استحصال گردیدند. سمت فعالیت توربین ها هر خیله است. برای مثال، اگر کوریا که از شمال روبرو وابسته باشد، برای دیگر وزش شمال از پهلو و یا از پشت لازم است. شاخه های این توربین ها از برزیل آورده شدند. بعضی قسم های دیگرش باشد از چین. قسم های چنین توربین ها مال دولت های مختلف است. می تواند آن محصول کارخانه های آلمان، امریکا، چین و برزیل باشد. Whether it's in the United States or many are built in Germany or overseas in China. 80 متر بلندی 40 متر درازی هر خانات این توربین ها چنین دستگاه های برق استحصال کننده را پر اختیار کرده است. به گفته متخصصان ارزش چنین یک توربین زیاده از $1 میلیون را تشکیل می کند. ولی این خرجات نهایی نبوده، برای به موازی معین آوردن قسم های آن نه کمتر از 5 افتماشینه بارکش لازم است. حدود 60 نیروگاه بادی از جانب شرکت اسپانیایی بدرولا در امریکا ساخته شده 6000 مگاوات اقتدار دارند. محض استفاده با ثمر سرچشمه های برقرارشونده است که دوام سال های اخیر در کشورهای استحصال کننده برق بادی و آفتابی پایان روی ارزش نیرو به مشاهده می رسد. نرخ انرژی بودی در چند سال اخیر نه تنها در امریکا بلکه در همه دولت های استحصال کننده چونی نیرو به مراتب پایان رفته است. این روند عوامل خود را دارد. حتی موضعی که در آن نیروگاه ساخته شده است می تواند به نرخ قوه برق تاثیر رساند. عامل دیگری که به اینوبات گرفته می شود مشتریان است که آنها کیهایند، شهروندان عادی و یا کارخانه مؤسسه های استحصالی. پس از آموزش همه جانبه ارزش برق معین کرده می شود. اگر برای نیروگاه های آبی کندشوی در خود خطر باشد، نیروگاه های اتمی را ترکیش و زهرالوچوی محیط اطراف خطر داشته می کند. اما توربین های بادی نیز در نوبت خود نازکی دارند. طبق مقررات هر دستگاه برق دهنده این موضع در نیم سال یک مرتبه از کارهای پروفیلاکتیکی گذرانده می شود. کاهش سرعت و تغییر سمت کردن شمال خطر اساسی برای چنین نیروگاه ها دانسته می شود. What we call preventative maintenance cycle. پس از نصب چنین توربین ها آنها مخصوص نظارت می شوند. در 6 ماه یک مرتبه کارمندان ما آنها را از نظارت پورای تکنیکی گذرانده با کار مکانیزم ها اهمیت بیشتر می دهند. طور شما می بینید این موضع بسیار چندبلد است. ما کوشش می کنیم که آن برای کار قسم های داخلی توربین ها خلل نرساند. برای پورا از پروفیلاکتیک گذراندن هر یک توربین 5-6 ساعت لازم است. این دستگاه ها کمی نازک ترند و باید که نقض نگاهبینی کرده شوند. برتریشان در آن است که در سرعت سوس شمال هم کار کرده برق تولید میکنند. اصلا برای تاب دادن شاخه های چنین توربین ها سرعت بلندی شمال ضرور نیست. همگی سرعت بیشتر از 7 متر در یک ثانیه شمال بسنده است که چنین توربین ها تا به 1.5 مگاوات ساعت نیرو دهند. We want to look for areas that have at least در وقتی بنقشه گیری ما به سرعت شمال اهمیت مخصوص می دهیم، چون که برای کار دستگاه بودی سرعت شمال باید 6-7 متر در یک ثانیه را تشکیل دهد. وابسته به موضع انتخاب شده بلندی توربین ها نیز عمیق کرده می شود. موضعی هایی هستند که بلندی 5 متر بسنده است، در بعضی دیگرش 70-80 متر بلندی ضرور می آید. این هم وابسته به سمت سرعت بودی میوزیده است. در امریکا برای به دست آوردن اقتداری 1 مگاوات برق بودی $2.5 میلیون خرج کردن لازم می آید. Being 200 megawatts would be approximately $400 to $500 million. در صورت نگاهبینی درست این دستگاه های بادی امکان دارند که بیشتر از 20 سال فعالیت معتدل نمایند. متخصصان شرکتی بدرو نقشه دارند تا در موضع های بعدیشان توربین های اقتدار بالاتر از 5 مگاوات داشته را نصب سازند. زیرا گزارش به انرژی سبز امکان می دهد نیروگاه های به محیط خطر داشته از میان برداشته شوند. زیرا جامعه جهانی از این گونه پایگاه ها ضرر برقرار نشونده را دیده و ضرورت دستکشی از آن پیش آمده است. اما جای برخی این گونه نیروگاه ها را باشد با دو آفتاب می گیرد. هنوز سال 2012 4 کلانترین تشکیلات مالیوی امریکا از قبل بینک آف امریکا تصمیم گرفتند تا برای گزارش به انرژی سبز 170 میلیارد دلار سرمایه گذاری نمایند.
تنها در سال 2013 در شتای متحده به اندازه 1.1 گیگاوات اقتدار نوی نیروی بادی و 5.2 گیگاوات اقتدار برخی افتابی ساخته شد. نیروگاه ساحلی بادی در امریکا یکی از اقتدارمندترین به شمار می رود که سال 2013 در ساحل های اقیانوس آرام با نصب 130 توربین تواناییشان 3.6 مگاوات قامت افراخت. طبق آمار، توربین های عمومی پارک های بادی قلمرو امریکا زیاد از 46 هزار عدد را تشکیل می دهد که توانایی آنها 61.3 گیگاوات است. تنها در سال 2013 این دستگاه ها 168 میلیارد گیگاوات قوای برق استحصال کردند. در شتای متحده همسالا بیشتر از 6 میلیارد کیلووات ساعت برق را ساکنان تنها برای چراغان کردن اطراف منزل و آرایش درختان خود استفاده می کردند. معظمین است که برای افزایش اقتدار عمومی کشور وزارت مسئول ساحه و ترغیب برق سبز و گزارش ساکنان به برق الترناتیوی پرداخته است. وزارت انرژیتیکا نقشه دارد که هرچی بیشتر ساکنان را به برق الترناتیوی گذاروند. ما به این کار خیلی هوسمندیم و ساکنان را نیز هوسمند می‌سازیم. از این کار نه تنها ما، بلکه هر یک نفری که از برق سبز استفاده می‌برد، منفعت زیادی می‌بیند. در صورتی که دستگاه های برق بادی را سرعتی تا 6 متر شمال در یک ثانیه گردان کرده تواند، امکان است که در مزرعه های علاهیده تاجیکستان نیز این گونه لایحه ها را عملی کرد. شمال در شتات سربادی کانزاس امریکا همون گونه است که با آن مانند را در ناحیه مرغاب مشاهده کردن ممکن است. شمال های منطقه منزنه حوزه لانکاستر کالیفرنیا که صدها توربین اقتدار 1.5 مگاوات داشته را تاب میدهد، کمی از شمال های فیض آباد ندارد. طبق آموزش های گذرانده شده سرعت سالانه شمال در تاجیکستان 0.8 تا به 6 متر در یک ثانیه را تشکیل میدهد. منطقه های کوهی در این سمت برتریت داشته، موضع های اطراف پیریخ فیچنکا اغبای انزاب دانسته شده است. در موضع های نسبتا هموار فیض آباد و خوجند سرعت میانه شمال در یک سال 5-6 متر در یک ثانیه را تشکیل می‌داده است.